اول از همه بگم که خوشبختی به نظر من یعنی این که توی یه پرواز فول کامل چپ و راستت خالی باشه و بتونی بخوابی. این خیلی حال. و اینکه پرواز هم یه هواپیمای امارات 2 طبقه است. آقا به قول شاعر که میگه کار خوب خدا درست کنه، سلطان محمود خرکیه. من اومدم سیتمو توی امارات بگیرم چون پرواز اولم فلای دبی بود، نتونستم و باز نشد. بعد گویا خداوند منان برای من یه نوع سیتی گرفت که چپ و راستم خالی باشه که بتونم در یک پرواز 15 ساعته دراز بکشم. شرایط بقیه رو هم ببینید، برمیگرده من. یکی از اتفاقای خوب این پرواز اینه که هر چند دقیقه بار خوراکی خوشمزه میارن و میتونیم بذاریم بر بدن حال کنیم هر چقدر که بخوایم بشیدن این خوراکی و غیره. خیلی دوستم طبقه بالاشم بهتون نشون بدم، نمیدونم میشه یا نه، ولی تلاش خودم رو میخوام تو لحظه آخر که وارد خاک برزیل میشم بکنم. یکی از نکته‌های جالب راجع به هواپیما اینه که طبقه بالا داره. نمیدونم اجازه بدن طبقه بالاشو برم یا نه، این میره واسه بالا، ولی خب یه سری مسافرام هستن که تو طبقه بالاشه و حالا شاید یه روزی هم شد که بلیط طبقه بالای این هواپیما رو گرفتم. این هم که اون سمت هواپیماست. البته که توی این پروازی کلا من دراز کشیدم، وقتم به خوندن کتاب و قهوه خوردن در این شرایط گذشت. هر از گاهی هم فیلم میبینم. احساس میکنم میتونم با تو این سفر به عنوان یه دوست حرف بزنم. خیلی حس باحالیه. خیلی منتظرم از اینکه این هواپیما وایسه و ببینم حسم چه زمانی که پامو تو خاک برزیل میذارم. آقا یه جوری که ما کامرا میتونیم ببینیم سائو پائولو رو بالا، ولی از پنجره کم سخته. در هر صورت در آسمان برزیل به به. لحظه قشنگ ورودم به برزیل که خیلی هم دوستش دارم. اینجا آشپزخونه کیترینگ پرواز بود و امیدوارم که اجازه بدم برم بالا. Thank you. Is it possible that I see you upstairs? Thank you. اجازه ندادم بریم چی میشه. آقا پروازمون این بود. هواپیمای 2 طبقه باحال. البته ما طبقه پایینش بودیم. خوش اومدید با من به برزیل. ما بخوایم برسیم به چک پاسپورت یه سری راههای تو در تو داره که همونجوری که میبینید ملت هم دارن میرن و بریم تا چک پاسپورتمون رو بدیم و مهر ورود رو بزنم. میخوام با مترو برم تا خونه میزبانم. آقا من اومدم توی فرودگاه، انقدر توی صفه که ویزامو بگیرم، یعنی پاسپورتمو مهر ورود بزنم، یه پسر ایتالیایی جلوم بود، انقدر گفتش که اینجا وارد چی با اسلحه میزنن تو فلان میکنن. من ترسیدم و یه دونه تاکسی گرفتم از این تاکسی استیشن های اینجا و یه آقایی که اینجا با تاکسی بریم به سمت خونه هنری. بس این پولیه که چنج کردم 5 رئال برزیل، عکس پلنگ ملنگ روش داره. چنج کردیم و الان تاکسی هم میشه $50 میشه. به به. بابا اینا هم تو خیابوناشون مثل ما آدم دارن، اصلا اونقدر خطرناک نیست. بعد الان هم اومدم شبیه تهرانه، سائو پائولو شبیه تهران. الان اومدم خونه در واقع این دوستمون که من دعوت کرده یه آپارتمان باحال داره، این آسانسور اینجاست. بریم طبقه 15 خونش.
بریم خونه‌شو باهاش آشنا شیم تا بریم فردا بریم تو شهر چه خبره. دوست داشتم کافه داره، میگم تهران قشنگ، یعنی خیلی چیز ترسناکی نیست اونقدر من ترسونده بودم. یه جوری ساختمونشون طبقه داره انگار تقصیر منه. چه خبره؟ آقا شب اولی ما اومدیم با دوستامون یه کافه اینجا، همه چی خیلی باحاله، اصلا شبیه اون چیزی که فکر میکردم نیست. من خیلی میترسیدم، خیلی باحاله برزیل. اوناشو نگاه کنید چقدر باحاله. You like to come here? Henry, may I? Do you like to come to video? Yeah? بچه ها هنری دوستم اینجا چه برزیل و آنجلینا آقا وسط خیابونای برزیل. به به جاتون خالی، ذوق دارم دیگه. غذا رو ببین، به به. این یه غذاییه که بهش میگفتن بول، اسکالیز بول. یه غذایی که بهش میگفتن بول. یه غذا اونجا جلوی دوستمونه، اونم یه غذای دیگه است. به برای اولین بار تو زندگیم قراره با اینا غذا بخورم و به همون یاد داده که چجوری با این غذا بخوریم. The one who should use chopsticks or using the spoon right now. یکم باید سختیه. برنج داره. It has rice inside it. How I can... خیلی باحاله. آقا اینم نوشیدنی های مجاز ما در کافه. ساعت الان دقیقاً 11 شبه و ما وسط برزیل سائو پائولو توی خیابونیم. هیچ اتفاق خاصی هم نیفتاده، هیچ کم اصلا نداره. این برای من خیلی جالبه که کشور امنیه. تا اینجاش که باحال بوده برام. و شب ما اینجوری ادامه میده. همینطوری که اینا دارن میرقصن و این زیبایی رقص برزیلیا رو تماشا میکنی، دوست داشتم راجع به نمیدونم اسمشو چی بذارم، ولی دوست داشتم راجع به این حرف بزنم که توی این رقص ها دوتا خانمی بودن که همجنسگرا بودن و لزبیان بودن. برای من خیلی جالبه که این دوتا هن که این دوتا هیچکی چپ چپ نگاهشون نمیکرد و چقدر عجیب که تو کشور من یه چیز متفاوت توسط خود مردم، یعنی ایراد که نمیدونم، یه جوری اون حسم به خود مردمه. خود مردم انقدر این دو نفر خاص رو شاید هی نگاه کنن، هی با دست نشون بدن، هی منع کنن که اون حس خوبه نباشه. ولی اینجا نه، هر کی هر جوری که میخواد هست و رفتار میکنه و هیچ کس قضاوتش نمیکنه. خیلی قشنگه. که آیدی کنار دوستان تو برزیل. واها ماوی و لیما برزیل. واها خیلی باحالم برزیل. این تازه شب اولمونه. وارد یک جای دیگه باحال شدیم. از این جاهایی که میرقصن و اینا شب دیگه، شب اول بچه ها دارن شرمنده میکنن ما رو. هنری؟ چقدر قشنگ و چقدر خوب که این مردم، این درسش برای خودمه. اگر دوستشون آدمی، کسی غریبی با یه شکل متفاوت دیگه ایه، نه منعش میکنن، نه مسخرش میکنن، نه براشون چیز خاصیه که بخوان طردش کنن یا بگن تو متفاوتی پس برو یه کنار وایسا. این مردم با تمام وجود و عشق میپذیرن و در آغوش میگیرن. به تک تک اینا که گفتم چقدر زیبا مینوازید و چقدر انرژی مثبتی دارید، برام جالب بود که بغلم میکردن، ازم میپرسیدن کجایی هستم و کلی انرژی مثبت بیشتر. اینجا آدم‌های خیلی غیر شبیه هم وجود داشت ولی همو دوست داشتن. خیلی درس قشنگی از این شب یاد گرفتم که شاید برای اینکه این حالو تجربه کنیم باید یه چیزایی رو کنار بذاریم.
آقا شب ما هم با این منظره زیبا از تراس خونه میزبانم به پایان رسید. خیلی بیشتر از اون چیزی که فکر میکردم خوش گذشت ورودم تو برزیل و بازم دیگه همراه باشین دیگه، تیکه تیکه میریم جلو. صبح بخیر. این منظره صبح منه. خیلی ذوق دارم. اولین روزه که تو روز میخوام برم توی شهر ساوپائولو بچرخم، سیم کارت بگیرم و همین دیگه، سیم کارت بخرم، پول چنج کنم. خود شهرگردیش فکر می‌کنم جذاب باید باشه. اینم اولین کافه‌ایه که من نشستم اینجا قهوه بزنم و بعد برم توی شهر بچرخم. فضای کافی شاپ داره، شهر خیلی باحاله. آقا اینم قهوه ما، اینم فضای ساو. دوست داشتم یکم فضای داخلی ساوپائولو رو ببینید. ساختمون‌های بلند، خیلی بلند، یه شهریت باحال که من اصلا فکرشو نمی‌کردم و دارم میرم تو خیابون اصلی و مرکزیش. احتمالاً کمتر میتونم گوشی دست بگیرم. ژیانو چون ماشین وای ژیانه دیگه. یه آقای بی‌عصابی داره تو خیابون داد میزنه، نمیدونم چشه. Para que o Brasil possa ser reconstruído. Então nós estamos aqui, a campanha nacional dos bancários. وارد یه پاساژ شدیم توی خیابون اصلیشون که بریم واسه چنج پول. اینجا دیگه حداقل خیالم خیلی راحته، ولی تو کل طول مسیر خیلی پلیس بود و باز میگم همچنان نگرانی من روی این قضیه امنیت هست، ولی خیلی خودم اذیت نمیکنم. پولمو چنج کردم، دوباره یه 200 تا دیگه چنج کردم برای مسیر که داشته باشم. هر $100 میشه 52 ریال نوشته میشه پولشون. و الان که بزرگترین مشکلام اینه که اینجا هیچکی انگلیسی بلد نیست و باید بگردم دنبال یه کسی که اینجا انگلیسی بلد باشه، ازش بپرسم سیم کارت کجا میدن. بعد سیم کارت به خارجی خیلی سخت میدن، مثل این که داستان سیم کارت گرفتن هم واسه خوش داستانیه. بریم به دنبال سیم کارت بگردیم. پله برقی رو به پایین ندارن خدایا. یه کار زیرکانه که انجام دادم این بود که وصل شدم به اینترنت استارباکس و تو پاساژ روشن کردم استارباکس بدون قفله. وصل شدم به استارباکس و سرچ کردم ببینم سیم کارت کجاست. دارم میرم به سمت سیم کارت فروشی. بعد رانندگی میکنم. اومدم استارباکس یه قهوه باحال بزنم و فضاشه. متاسفانه هیچ جا بهم سیم کارت ندادن. بعد تصمیم گرفتم اصلا بیخیال پروژه سیم کارت بشم. شاید خیرش به اینه که هیچ گوشی دستم نباشه وسط خیابون و میرم برای اینکه هر جا کافه یا رستوران دیدم از وای فای استفاده میکنم و ادامه سفر. فیلم ها رو براتون از هاستل ها یا اقامتگاه ها یا هتل ها آپلود میکنم. ما داخل شهری اتوبوس سوار شدیم. بعد با اتوبوسه دارم میرم به سمت جایی که میخوام برم. خب سیم کارت که گیر نیاوردم. شهر باحاله، یه ذره اونور براتون میگیرم که ببینید. در رابطه با چیزی هم که ازش میترسیدم واقعا واقعیت نداشت. یه شهریه مثل تهران، حتی به نظر من از تهران امن‌تره. فقط یه ضرب المثل قدیمی هست که میگه در جای اشتباه در زمان اشتباه نباش. یکم اون سمت رو ببینید. آقا خیلی اتوبوسای با کلاسی دارن. شهرشون هم خیلی خفنه. اینجا خیابون اصلیشه دیگه، یکی از خیابونایی که توش پر از سفارتخونه و پاساژهای مختلفه. یه
دوست عزیز پیدا کردم اینجا برزیلیه. What's your name? جورج برزیلیه و مرد بسیار دوست داشتنی. Thank you. مردم بسیار مهربونی هستند. تا اومدم اینجا اومد شروع کرد با هم صحبت کردن. خیلی خوبه. Can you say some sentence in your language? Seja muito bem-vindo ao Brasil. Aproveite bastante aqui a estadia no Brasil. What the meaning of? What the meaning? Be welcome. Enjoy it. Thank you. مرسی. بهمون خوش آمد گفت به زبون خودشون. Thanks. اومدم سوپرمارکتشون یه کم خرید کنم برای نهار و شام و فردا صبحونه. بریم یه 4 تا خوراکی برداریم، تخم مرغ و چون غذاهای رستورانی هم خیلی گرونه، همین که فکر میکنم فعلا اینجا جای مناسبی برای تجربهش نیست، چون غذای محلی که میخوام پیدا نمیکنم. پیاز خریدم میشه 9 بگو 10 10 پولشون. بعداً ببینیم چقدر میشه هر پولشون رو مینویسم براتون. بیکن برداشتیم 14.99 15 از پولشون. بریم نونم برداشتم، نون دیگه نگاه نکردم چقدر میشه. شیر و اینام نمیخوام، ترجیح میدم بیشتر چیزایی بخرم که نیاز دارم. الان باید بریم گوجه بگیریم. از اینام که اصلا نیستم اهلش، الکی مثلا و واقعا مثلا گوجه هاشون چرا سبزه؟ بعد چند کیلویی؟ ببین مشکلم اینه که یکی از بزرگترین مشکلام اینه که همه اینا اسپانیا پرتغالیه. یعنی من تقریبا هیچ فرقی با یه آدمی که هیچی زبان انگلیسی بلد نیست ندارم. همش پرتغالیه و من نمیتونم بخونمشون. حدس میزنم خیلی‌ها رو. سیم کارتم که بهم ندادن، از گوگل ترنسلیت هم نمیتونم استفاده کنم. ولی سفر با همین ناشناخته‌هاش جذابه. خریدم کردم، برگشتم خونه. بعد خیلی با کلاس آقا من پاسپورتمو دادم اینجا به سکیوریتی این ساختمونه و هر وقت دیگه الان میرم میام همینجوری منو میبینه سلام میکنه، نمیپرسه. توی یه دوربین دارن، صورتم که میره جلوش میزنه آقا مثلا این رفیق فلانیه. خیلی چیز جذابی بود. بعد طبقه بالاش استخر داره، پایینش هم باشگاه داره. باشگاه رو میرم امروز، استخرم میرم، میگن استخرش رو بازه. به به خدای شکلت. اومدم توی خونه اینجا و الان میخوام برم برای آشپزی کردن. خریدای من بیکن خریدم و تخم مرغ و گوجه و اینا. بعد اینجا آشپزی میکنم. فضای آشپزخونه‌اش باحاله، قشنگ معلومه اهل سفره، خیلی جذابه. بریم آشپزی کنیم. چی میخوام درست کنم؟ تخم مرغ، بیکن، پیاز با گوجه، به به با نون. چه شود. ولی هیچی غذای مادر نمیشه خدا وکیلی. قبل از اینکه بیام یه قرمه سبزی و یه فسنجون زدم که تا مدتی دلتنگی حس نکنم. اینم از آشپزی من. ترکیبی شده از بیکن، بروکلی، پیاز رنده شده، گوجه رنده شده بدون هیچ گونه روغنی. همینجوری میذاری تا تو همدیگه بپزه. آقا به به خدا وکیلی غذای جذابی شد. خیلی غذای جذابی شد. تو ایران هم میشه درست کرد، خیلی چیز خاصی نیست. آقا به به استخر توی ارتفاعات سائو پائولو در بالادست شهر. ساختمون خفن و مجللیه، اینم باند هلیکوپترشه. خوبیه کوی سرفینگ اینه دیگه، تو جاهای باحال میری. آب چجوریه؟ به خنک. امروز ذره تو شهر گرمم شد. این میتونه عشق بده. دوستتون دارم. من برم آبتنی کنم و از آب لذت ببرم. مراقب خودتون باشین تا قسمت‌های بعدی. فردا، یعنی در واقع تو قسمت بعدی که فردا باشه، میخوام برم یه مترو خاص دارن که حالا اگه اشتباه برام توضیح نداده باشن، چون زباناشون اصولا خیلی ضعیفه، یه متروی دارن که شیشه‌ایه، بعد از شرق تا غرب شهر میره. بریم ببینیم چجوریه.